وضعیتی که زنان افغانستان و دختران افغانستان در حال حاضر در او قرار دارند و اون رو تجربه میکنن وضعیتی بسیار سیاه و تاریک و اسفناکی هست و جهان نباید زنان و دختران افغانستان را فراموش بکنه. ما از جهان میخواهیم که در هر کنفرانسی، در هر رویدادی فرهنگی، سیاسی و حتی رویداد اقتصادی زنان افغانستان را فراموش نکنند و صدای زنان افغانستان باشند و برای آزادی زنان افغانستان از یوغ حکمهای طالبانی و حکومت و ستمگری طالبانی در واقع دادخواهی بکنند. هر کدام از ما که در آگوست 2021 افغانستان را رها کردیم، ترک کردیم و مجبور به مهاجرت و تبعید شدیم، در واقع مفهوم خانه و وطن را یک جا گذاشتیم که هیچ جای دنیا نتونستیم او را پیدا بکنیم. شاید به یک رفاه نسبی رسیده باشیم، اما وطن و وطن داشتن و ریشه در وطن داشتن را هیچ جا نمیتونیم پیدا بکنیم به جز افغانستان. افغانستانی که با تمام فراز و فرودهای تاریخی و اجتماعیش در واقع دوستش داریم. خاک ماست، سرزمین مادری ماست. من با اینکه در اروپا کلان شدم، در اروپا درس خوندم، اما وقتی که به افغانستان دوباره برگشتم فهمیدم که کجا ریشه دارم و فهمیدم که دلم، ذهنم، فکرم برای کجا و برای چه خاکی و برای چه مردمی میتپه. فهمیدم که فعالیت هایی که میکنم کجا ارزشمندتر است و کجا تاثیرگذارتر است. در حال حاضر که من با شما حرف میزنم میلیون ها دختر افغانستان نمیتونن صدایشان را آنطور که بخواهند بلند بکنن و پیامشان را آنطور که بخواهند به جهانیان برسانند. دختران افغانستان شاید تجربه به این سیاهی را هیچ وقت تجربه نکرده بودند و هیچ وقت تجربه نخواهند کرد. اما ما از دختران افغانستان میخواهیم که فراموش نکنند که باید رؤیا داشته باشند و فراموش نکنند که برای رسیدن و تحقق اون رویا باید امید داشته باشند. چرا که همه ما به افغانستانی میاندیشیم و به افغانستانی باور داریم که آزاد است و همه انسان‌های افغانستان، مرد، زن، دختر، پیر، جوان، کودک، همه در واقع در سرزمین خوشان با عزت نفس و در زیر چتر صلح زندگی میکنند. صلح با خود، صلح با جامعه، صلح با همسایه، صلح با هموطن و صلح با در واقع یک زندگی عزتمند. و آرزو دارم که ما دوباره به او افغانستان برگردیم، افغانستانی آزاد و سربلند.